یا پهن‌رود. شخصی یا بومگردیه؟ سلام. یعنی با سلیقه خودش بازسازی کردن. مسیر اصلی این دالون 400 متری شمال و جنوب روستای یاسه‌چای رو به هم وصل می‌کرده. سلام مادر، خسته نباشی. خوبید؟ پاتون درد میکنه؟ بگیر بلا. من که دیگه بگیر. چند سال تو این روستایی؟ از اول اینجا بودی درسته؟ آره خیلی وقتی 40-50 سال چه میدونم. بچه هاتون هم اینجا ساکنن؟ آره اینم یه هواکش از تو مطبخش داده بیرون. اینم یه در مال رو. بله این خونه علی حسینه چون اساسشو گذاشته دم در. آره. حالا تصور کن شما یه روز اومدی 1 ساعت اینجایی، این سکوت و آرامش و خلوت، ولی هنوز هیاهوی شهر و جایی که زندگی میکردی و جاده ها، کارهای اداریت، پروژهات، بدهیات، همه اینا تو مغزته. ولی کسی که اینجا زندگی میکنه، بهار میره، پاییز میاد، تابستون میاد، زمستون میاد، 30 سال میشه، 40 سال میشه، 50 سال میشه، او یه سکوت دائمی باشه. بخشی از این در و دیواراست، بخشی از این کوچه است، بخشی از این سکوته. وجودش بخشی از اینجاست. پس وقتی با اون پیرمرد برخورد میکنی در حقیقت داری با همین معماری و سکوتش برخورد میکنی. ساعتها هر روز یا روزها هر هفته یا هفته ها هر ماه یا ماه ها هر سال داره تو همین سکوت قدم میزنه. لای برگا گردو جمع میکنه، به درختان نگاه میکنه، به پرندان نگاه میکنه. جهانش خیلی فاصله داره با جهان ما. یا به یه تعبیر قدیمی جهانمون یکیه، دنیاهامون خیلی متفاوته. و هر روز صبح که پا میشه میاد بیرون، به جای تابلوی ایستگاه متروی جانبازان این سقفو با این همه تارعنکبوتی که حتی اومده رو چراغ برقش هم پر شده و هر روز تصویر رو میبینه. این دالونه‌های تاریک و خالی رو میبینه، سکوت میبینه و بعد زوزه باد رو میشنوه کم کم تو این کوچه ها. یه باد خزانی، باد زمستونی. هیچ شتابی هم واسه اینکه این کوچه رو طی کنه به دنیای بیرون راه پیدا کنه نداره. با آرامش قدم زنن این کوچه رو میره. بعد خونه های به این بزرگی، حیات های به این بزرگی، ولی آیا اگه تو خونت اینجا از حیات به این بزرگی داری، ظهر بعد از ظهر صبح هر موقع میای کوچه اینقدر خالیه، آیا این کوچه بخشی از حیات تو نیست؟ مالکش نیستی؟ چرا دیگه؟ هر وقت دلت خواست برو قدم بزن، هر جای دلت خواست منصرف شو برگرد، دوباره برو، دوباره بیا. اصلا یه پتو بیار یه وقتی که خونکه وسط کوچه بخواب. کی میاد بهت میگه اینجا چیکار داری؟ این آویز سرده رو دیدی؟ بله این احتمالاً یه دعا توشه، یه دعا هم که روشه طبق معمول و انعکاده. این نمک ترکی برای اینه که شما این خونه رو میبینی و میگی و چه خونه قشنگی، انرژی چشم زخمت بخوره به این نمک ذوب بشه، این خونه بعد بلایی به سرش نیاد. و اینم که آیه چشم زخمه و احتمال بسیار زیاد تو این کیسه سبز پر اسفنده. بله من فشار دادم، تو این کیسه سبز پر از اسفنده. اسفندم بعدن روی آتیش میذارن ترک میترکه، اونم چشم زخم احتمالا، چشم بدو میترکونه. تخت ترکون، اسفند ترکون.
خدا قوت. سلامت باشید. سلام علیکم. سلام. روز شما بخیر. سلام. خدا قوت. سردتون نشه تو سایه. آفتابش دلچسب تره. هی یه ذره آفتاب سایه میکنه نه؟ اینجا نونم توی خونه میپزن. حتی از این تنور گازی هاست درسته؟ از اون تنور گلی ها دیگه نیست. وقت به کاره یا دیگه خاموشش کرد؟ ها آفرین. برای خودتون هر از گاهی میپزی. برای همسایه ها و اینا نه. نمیرسید. کار سختیه. الان اون پزیدن گذاشتن سر آه چه خوشگل. عروسی هست اینجا. به به، دستتون در نکنه. خسته نباشی. مبارک باشه. دست شما در نکنه. دست شما درد نکنه. دست شما در لطف نکنه. داری. به چه ممنون نور از قشنگ هم شما. شده. خیلی عالی. دست شما لطف در کردی. نکنه. سلامت باشین. چه ترد و نازک هم هست. سلام. خدا قوت. خسته نباشی. خوبی مادر جون؟ سلام. خوبین سلامتی. مادر اون شمدونیه اون گل اون بالا. شمدونیه. خوشگل. آخه برگاش گل عروسه. همیشه گل عروسه. عروسات رو دوست می‌داری آره؟ چند تا عروس داری؟ سه تا. خدا حفظشون کنه. خدا زده. چند تا دوماد داری؟ 4 تا ماشاءالله. پس حساب عیالواری. یکی دخترم رفته رو داده بشه. خدا رحمتش خدا کنه. رحمتش روحش کنه. از کودکیتون چی یادتونه از زمان قدیم؟ زمان قدیم خیلی چام سواری کردم، تلکی زدم، گندم چیدم، جو چیدم، همه کار کردم. قالی بافتم، همه کار کردم. این نبوده. اینه؟ این از کجا سر شده اونا را باشیندم و میریختم تا آبی پاهم میسوزه میباریدم به پاهما سوزشش کم میشه. پس برای پوست خوبه. برای پوست خوبه، برای قند خوبه، برای چند سالگی ازدواج کردید؟ 13 سال. 13 سالگی. زیاد بگیر. 13 سالم بودم ندان شوهرم هم 17 سالش بود. 17. زندن در قید حیات هم خدا بیاورزه. 19 سال عمر شده به شما. آه خیلی وقته. آره این که میاد اینجا میگه 3 تا دن داشته آقایون اونم که این پول زمانخانه ساخته میگه به چاشت نه چیز اون میبره چرا؟ نسل زماخان نیست آره. شما نسل چراخانی. نه چرا خانید من چیزی من بگم چراخان بگو خوب هیدر خان بود پوره بیشتر هیدر خان بود دارن. اون یه حسن خان بوده پسرمون بوده حسین خان. این حسن کسی حسین مثلا میاد شجره اینجا. نامه اینجا ثبت نکرده که نه مثلا حسین میاد اینجا مکتوب باشه. 2 تا برادر حسین میاد اینجا حسن میاد بوده روایت ها بین علما فرق می‌کنه. مرد خوبی بود؟ نبود. بعد اخلاق هم بوده باشه باید بگو خوب. والا دیگه نمیشه که. نمیشه حرفی زد. آفرین. بعد شاه عباس به خاطر حفاظت از اصفهان اینا رو میاره اینور ساکن میکنه. میگه شما بیاین اینجا ساکن بشین در مقابل جنگ هایی که حالا که هوای گرجا هم داشته باشه. احسن نه حالا از اصفهان از حکومت محافظت کنه. شاه اسماعیل صفوی مال تاتار بود خودش ترک بود اومده این باقی مونده ایران از زیر سلفه عربات در آورد بنیانگذارش اصفهان برگزار کرد اگه بد اخلاق بود طلاقمو میگرفته. وقتی بنیانگذارش اصفهان برقرار کرد یه وقتی تفاهم نشده این بختیاری یه خورده میمدن اصفهان اذیت میکردن وقتی همزبوناش از دارون تا بره جونقان جلو با این اصفهانی همزبوناش اسکان داده که جلو اونا را داشته باشه دیگه زحمت کشیدم الان نمیتونم راه برم. آره الان که دیگه اصلا آخرین برفمون این بود است که عروسی داداشه همین آقا نه بابا نه بابا باباش باباشه ها انقلاب 57
آخرین برف اون بود است که 21 روز مونده بود به عید 1 متر و چهارک برف اومد. آره یه متر 20 سانتی. مثلا پشت بنا رو ریخته بودن تو کوچه ها، یه کوچه نبود که همه پشت بون میرفتن و برفا میرفتن. تو برف دالون درست کردن، تونل زده بودن تو برف. قدمی میگفتن 2 تا پامو 3 تا کردم، شیرین عمرم هم هیچ کرده. شیرینی عمرمو هیچ کرده. هیچ کردم. چقدر قشنگ. حالا 2 تا پامو 3 تا کرده. آره. شما بابادو یادته که چه جور آدمی بود؟ من نه. اخلاقش چه جور من بود؟ نه. چند سالگی بود که فوت کرد؟ من 4 سالگی. 4 سال بود فوت کرد. من نه اون ور دنیا را خوب برام لذت بخش شده، نه آخری ها. دنیا همش رنگ. اولی 4 سالگیت موندم، آخرش هم یه پسر ارشد ما از دست دادم. روح شاد. این دبیر بود، معلم بود و یعنی خیلی بودن، 27 تا 30 تا معلم یه دست از میرفتن با اتوبوس. زحمت نکش خودم برمیدارم. آفرین بابا زحمت. پوسته بادون بود ولی قشنگ توی سطل زباله. آره چه کار کنیم دیگه. مسافر بیاد طوری نیستم آشغالش جمع کنه. من گفتم بهشون ببین کجا به نجا گل را پر نیل از هم میگیم دولو. عکسمون تو دارم ازشون فیلم سیگم. دخترتونه، خدا حفظش کنه. همه پس دوره دن. آره آفرین. آره همه دور. اسمتون چی بود شما؟ بله اسمتون؟ اسمم مریم خانم. مریم علامی. نه بابا من جای مکتب داشت برای بچه ها، پنجلم و قرآن و ملا بود یا مکلا بود؟ معلم بود یا ملا بود. مولا بود، اونم سوادش اینقدر بالا نبود. سواد مکتبی بودم. آره مکتب. مثلا قرآن بود. نویسندگی کم دستش نه می‌آمد. قشنگ بود. ولی نویسندگی مثلا کاغذش دایش قشنگه. نه یه دایی داشت دایم انشاش خیلی خوب بود. سلام سلام علیکم. اون زمان یه دایی داشت دایی انشاش خیلی شما خوب. دست به نوشتنش خیلی خوب. خب نه باباش ارباب بود، سرمایه دار مثل بود، احمد آقا بود. حاج اسماعیلی زنبور اصل رو نشون میده که خاکی شده داره شل میزنه میره. آه، میگه این زحمت کشیده، حالا ببین چه خاری افتاده سن. ما هم همینطوری. اینا همه در خدمت ملکن. گفت دعوا داشتن، گفتم بریم یه نفر پیدا کنیم که چیز دادگاه کار کرده باشه، بلد باشه، پیرمرد باشه. رفتیم یه نامه بریم بیاریم مثلا این جنگ خلاصش کنیم. رفتیم گفت یه نفر بیار، من چشم نمیبینه، یکی بیاری تا من بگم او بنویسه. گفت من مینویسم. دیگه رفتیم خونه شو چای درست کرد، کم کم کاغذ قلم آورد و اون گفت تا گفت من نوشتم. هی میگفت نوشتی؟ گفت آره. دیگه نوشتم، آخر بعد دادم به دستش، نگاه کرد، خود نگاه کرد به منو، گفت تو کجایی؟ تو ماش دیاتم. تو دیاتی؟ این تو سواد داری؟ یه هم نگفت و نوشته بودم. من بابا نداشتم که مکتب بفرسته، هیچ مکتبم نرفتم. ولی یه مامالی پلا بابا اونم به زور میمدن. یه پنجره هم بود، پنجره هم رو تموم نکردم، فقط الف ب یاد گرفتم دیگه تموم شد. الف دو زبر جان میگذی جن دو زر جان. اون وقت اینا رو جمعش میکردیم میگفتیم چی؟ جان ابجد اوس هوتی کلمن صف سخ زازغلا. اون وقت یه پسر خاله داشته، من اینا را یاد گرفته بودم ولی میخواستم سرهمش بکنم. گفت مثلا اون زمان میگفتن الف، الف چند تا فامیل داره؟ سواد داری؟ نه یه الف چند تا فامیل داره؟ اگه گفتی؟ با کلاه و بی کلاه منظورینه؟
کلاهش تمام کلاهش پایین و بالا و نمیدونم. دو زبان این پایینش او بالا بالا بالاش. او ان اونم بالاش اون 4 تا بالا فامیلاشه. خب این 6 تا فامیلا که اگر تو ذهن درک بکنی هر حروفی همین 6 تا فامیلا داره. اینا را سرهمش بکنی میشه مثلا سواد قرآنی. نه تازه بودم دوستان کرده بودن بعد رفتم نه دیگه خب عادت کردم به زندگی. آره شما هم زود ازدواج کردی؟ آره چند سالگی؟ از آجم یکی دیرتر ازدواج کردم. آجم 13 ساله ازدواج کردن من 16 ساله 16 سالم بود عقد کردم 17 سالی عروسی کردم. من اصلا نرفتم مکتبم تموم نکردی؟ نرفتم من اصلا یعنی طفل گریز پای بود. آره من بابام گفت بیا درس بخون گفتم من درس بابات خوش اخلاق بود؟ بعد یا از این خود مکتبی‌ها بود که میزد فلک می‌کرد؟ اینجا وای میسم اونجا بیچاره میزد. همچه اخلاقام نداشت. یه ترکه درست کرده بود 2 متری اینجا وای میسم اونجا میزد. درس بخون الله دیگهش به هیچ چیزیش میمده. چه بعضی ما آدم ها پیدا کردیم. این شعر رو من درخواست میکنم یه بار دیگه بخونید، خیلی شعر قشنگه. گفتم برادرها برادر را بدوشند، برای جیب خود فامیل را میفروشند. تمام خونه ها کاشی سنگه، ولی هر خانه میدان جنگه. هنوز بابا نمرده سردماغه، سر میراث دوا داغه. دعا کن برام، دعا کن تو از پا نیفتی. نه انشالله. ایشالله سلامت باشید. سر حال سلامت ایشالله. خداحافظ. خدا نگهدار. خدا سلامت باشید. ممنونم. خدا. فلک بشنو آه فغونو، به هر گردش زند آتش به جنو. یک عمری گذرونم با غم و درد، به کام دل نگشته آسمون. از بابا طاهرم بگم. بله. دلی دورم که درمونش نیبو، گلی دارم که بویش نیبو. نوازش میکنم خارش پرو بو، به آتش میزنم دودش نیبو. بی قش است دریا قش است دریا وقتی خوش است بشتا سال نگر که دارم امید نوبهاری. چه محفل آرایی چه شیرین سخنی، نمی کنم باور که مهمان منی. نمی کنم باور که با خنده خود سکوت سنگین را چنین می شکنی. نمی کنم باور که با خنده خود سکوت سنگین را چنین می شکنی. قدم نهادی در خانه من شد است و روشن کاشانه من. سبو بیفکن پیاله بشکن که باد مستی ندهد خوشا به حالی که خود مجالی به می پرستی ندهد. تو نور چشمان منی بر دو چشمم قدمت مرو از این خانه مرو تا نمیرم ز غمت. به کنارم تو بمان به شام تارم تو بمان. تو بمان با من عاشق که به سر همه سودای تو دارم. تو بمان تو بمان با من عاشق که به سر همه سودای تو دارم. سودای تو دارم. او بمان
بری گل پیکری آری، از ماه و گل زیباتری آری، همچون پری افسونگری آری. دیوانه رویت منم، بخواهی دگر از من، سرگشته کویت منم، نداری خبر از من. بیا اینجا داره باد میاد، وایسیم گردو پرچینه کنیم. سلمان آره به نظرم این تیکه وایسه یه ذره گردو پرچینه کنیم. هم جان و هم جانانه ای اما، هم جان و هم جانانه ای اما، در دل بری افسانه ای اما. آزرده ام خواهی چرا تو ای نو گل زیبا، افسرده ام خواهی چرا تو ای آفت دلها. آزردم خواهی، آزردم خواهی چرا تو ای نو گل زیبا، افسردم خواهی، افسردم خواهی چرا تو ای آفت دلها. عاشق کشی شوخی فسونکاری، عاشق کشی شوخی فسونکاری، شیرین لبی اما دل آزاری. ما سر جور و جفا داری، سوزم از هجران تو نترسی ز آه من. دست من و دامان تو چه باشد گناه من، دست من و دامان تو چه باشد گناه من.